امشب در 24 دیدار محرمانه رئیس موساد با نماینده آمریکا درباره ایران. آکسیوس میگه ویتکاف به اسرائیلی‌ها گفته هدف واشنگتن یافتن راه حل دیپلماتیک برای مسئله هسته‌ای ایرانه. افزایش تلفات حملات هوایی آمریکا به بندر نفتی رأس عیسی به 74 نفر کشته. سنتکام میگه هدف از این عملیات نابودی منابع تامین سوخت حوثی‌ها بوده. و هشدار وزیر خارجه آمریکا از احتمال کناره‌گیری واشنگتن از مذاکرات صلح اوکراین و روسیه. مارکو روبیو میگه اگر پیشرفت معناداری ظرف چند روز حاصل نشه، کاخ سفید به زودی تصمیم میگیره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. آکسیوس میگه 2 مقام ارشد اسرائیلی روز جمعه در پاریس به صورت محرمانه با استیون ویتکاف فرستاده ویژه کاخ سفید دیدار کردند تا درباره مذاکرات هسته‌ای ایران و آمریکا رایزنی کنند. آکسیوس میگه این 2 مقام ران درمر وزیر امور استراتژیک اسرائیل و دیوید بارنیا رئیس موساد بودند و هدفشون از دیدار با ویتکاف تاثیرگذاری بر موضع آمریکا پیش از دور دوم مذاکرات در روم بوده. به گفته آکسیوس ویتکاف در این دیدار تاکید کرده هدف دولت ترامپ دستیابی به راه حل دیپلماتیک برای پایان دادن به غنیسازی اورانیوم از سوی تهرانه. همزمان دقایق پیش هم دونالد ترامپ در کاخ سفید درباره مذاکرات هسته‌ای به خبرنگاران حاضر گفت که نمیشه به ایران اجازه داد که به سلاح هسته‌ای برسه. آقای ترامپ گفته در غیر این صورت همه شما ناراحت خواهید شد. من میخوام برنامه هسته‌ای ایران متوقف بشه. خیلی ساده است. اونا نمیتونن سلاح هسته‌ای داشته باشن. من میخوام ایران کشوری عالی، موفق و شکوفا بشه. من قبلا 1 بار جلوی اونا رو گرفتم. اون زمان ورشکسته بودن و پولی برای حماس و حزب الله نداشتن. فاجعه 7 اکتبر اتفاق نمیافتاد. اونا ورشکسته بودن. پولی برای خرج کردن برای گروه‌های تروریستی نداشتن. وقتی بایدن آمد همه تحریم‌ها رو برداشت. قبلش چین اجازه خرید از ایران نداشت. من گفته بودم اگه حتی 1 بشکه نفت از ایران بخرید دیگه نمیتونید با آمریکا تجارت کنید. حالا گفتگوهای خوبی با چین داریم. واقعا خیلی خوب. اگه ایران سلاح هسته‌ای داشته باشه شما همه بسیار ناراحت خواهید شد چون زندگیتون در خطر بزرگی قرار میگیره. You'll all be very unhappy. You'll all be very unhappy. Have you spoken with your life will be in great danger. در همین حال یک مقام ارشد ایرانی به رویترز گفته ایران در آستانه دور دوم مذاکرات هسته‌ای با آمریکا در روم خواستار تضمین‌هایی شده که دونالد ترامپ از توافق جدید خارج نشه. این مقام تاکید کرده ایران آماده پذیرش برخی محدودیت‌ها بر غنیسازی اورانیوم، اما به گفته او خطوط قرمز تعیین شده توسط خامنه‌ای از جمله حفظ سانتریفیوژها، ادامه غنیسازی و برنامه موشکی به گفته او غیر قابل مذاکره‌اند. آرش علی خبرنگارمون از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، دوباره تحولات بسیار زیادی کمتر از 24 ساعت مونده به مذاکرات دور دوم طرفای ایرانی و آمریکایی. از این گزارش دیدار ویتکاف با نمایندگان اسرائیل بهمون بگو. خب گزارش رو اکسیوس گفته است این در واقع ملاقات محرمانه‌ای بوده است که صورت گرفته، ولی اگه محرمانه بوده است خب مطبوعات درس پیدا کرده دیگر محرمانه نیست. این هم یک داستانی است که ما می‌بینیم درز خبرهای مربوط به این مذاکرات یا ملاقاتی که جمهوری اسلامی با آمریکایی‌ها انجام میدن قبل از اینکه خود مقامات دولت ترامپ اعلام بکنن در مطبوعاتی مثل اکسیوس، مثل رویترز در اینا درز می‌کنند. در مورد آقای ویتکاف صحبت کنیم. جلسه که داشته است با اسرائیلی ها، میدونیم که اسرائیلی ها از اون شبی که آقای ویتکاف رفت در برنامه شان هنتی صحبت کرد که یک احتمالی ممکن است وجود داشته باشد در موردی که امریکا با نوعی از غنیسازی 3.67% در ایران راضی باشد که ایران این رو انجام بدهد. این واضحاً برای اسرائیلی ها سورپریز بود و بعد هم نزدیک 12 ساعت بعد از اون خود آقای ویتکاف در یک پستی در
شبکه ایکس کاملا همه اون حرفا رو نقض کرد و گفت غنیسازی باید کامل برچیده بشه، برنامه موشکی ایران بره زیر بازرسی و بازرسی‌های سرزده صورت بگیره. و الان در واشنگتن احساس این است که خب آقای ویتکاف فقط یک سفیر هست، احتیاج داشته که یک نفری کنارش باشه که در این زمینه کار کشته تر هست. اون آدم مارکو روبیوس که در این سفر با آقای ویتکاف ایشون رو همراهی کرده است در اروپا، و آقای مارکو روبیو در حالی که در فرانسه بود امروز داشت با خبرنگاران صحبت میکرد، در مورد مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی هم صحبت کرد. الان زمانیه که اروپایی‌ها باید درباره مکانیسم ماشه و بازگشت تحریم‌ها تصمیم مهمی بگیرن، چرا که جمهوری اسلامی آشکارا از عمل به تعهداتش خودداری میکنه. همونطور که میدونین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته ایران از همیشه به تولید سلاح هسته‌ای نزدیکتر شده. رئیس جمهور ترامپ هم بارها گفته که جمهوری اسلامی هرگز نباید به بمب اتم دست پیدا کنه. امیدوارم گفتگوهایی که این روزها در جریان به نتیجه برسه و به یک راه حل دراز مدت منجر بشه. نتیجه مورد نظر ما اینه که نه فقط برای 10 سال بلکه در آینده هم از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای جلوگیری کنه. نکته اصلی این است که الان در مطبوعات آمریکا می‌بینیم به شدت با آقای ویتکاف ازش انتقاد میکنن. واشنگتن پست همین 3-4 ساعت پیش مقاله‌ای نوشت و گفت آقای ویتکاف در واقع ناامید کرده خیلی از افرادی که در دستگاه دیپلماسی آمریکا هستن. الان نه فقط در مورد جلسه‌ای که با جمهوری اسلامی داشته است، بلکه در مورد توافقی که قرار بود با پوتین صورت بگیرد. و شما شنیدید که مارکو روبیو امروز در مورد این توافق هم صحبت کرد، گفت اگر روسیه هرچه زودتر نیاید و آتش‌بس رو قبول نکند، آمریکا راه دیگری خواهد رفت. در حالی که روسیه میدونیم فقط با آقای ویتکاف صحبت نمی‌کند، نماینده‌هاشو میفرستد همجا واشنگتن. روسا راحت‌ترن برای اینکه بخوام با آمریکایی‌ها صحبت کنن، 1001 کانال دارن، باز اونها هم می‌بینیم خوردن به بن‌بست. و از اونورم آقای ویتکاف میگوید در سفرش به روسیه آقای پوتین گفته است الان حداقل در 90 منطقه در مرز با اوکراین افرادی دارن که یا روس‌ها محاصره شدن توسط اوکراینی‌ها دارن کشته میشن یا برعکس. و آقای پوتین به ویتکاف گفته است که آیا شما حاضری تلفن رو برداری به اینها بگویی تسلیم بشن؟ من دلم میخواد جون اینها رو نجات بدهم. اما اینا فقط از رؤسای خودشون در واقع دستور میگیرن. بنابراین مسئله آقای ویتکاف خودش زیر ذره بین هست. کمبود تجربه ایشون، اینکه در معاملات املاک بوده بیشتر از اینکه بخواد دیپلمات بوده باشد، و اینکه چقدر اختیار دارد. و الان سفر آقای روبیو هم نشون میدهد که خب آقای بالاخره روبیو وزیر امور خارجه است، قانون اساسی اختیاراتی دارد که آقای ویتکاف ندارد. دیدید آقای روبیو صاف رفت سراغ اینکه اروپایی‌ها رو ترغیب کند که مکانیسم معاشه رو فعال کنند، به خاطری که امثال آقای روبیو دیگه انقدر از این حرفا از جمهوری اسلامی شنیدن دیگه حوصله اینا رو ندارن، فکر میکنن باید رفت به مرحله بعدی. در این حال برخی هم هستن که تحلیل میکنن که دولت ترامپ در حال بازی دادن جمهوری اسلامی است تا به اندازه کافی مهمات و تسلیحات نظامی در منطقه وارد کنند. در مورد برخی ها میگوین در مورد جنگ اول عراق که در سال 1991 بود، امریکایی‌ها 6 ماه طول کشید تا بتونن نیروهای زمینیش و نیروهای هوایی و به اندازه کافی نیروی دریایی در منطقه بیارن که بخوان آتشبار کافی داشته باشن. اینها یک شبه اتفاق نمیافتد، زمان میبرد و بعضی‌ها میگویند دولت ترامپ در حال زمان خریدن هست. میرود و با بقیه هم سعی میکند صحبت کند، نظرات بقیه رو بشنود. اینکه آقای ترامپ چقدر به نظرات کشورهای دیگه در اون تصمیم گیری نهاییش در واقع بهش توجه بکند، اون فعلا باید منتظر ماند و دید. ولی فعلا به نظر میاد مرحله بعدی گفتگوها قرار است در روم برگزار بشود تا ببینیم از اون چه دستاوردی برای دو طرف حاصل خواهد شد. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. در همین حال عباس عراقچی و سرگئی لاوروف وزرای خارجه ایران و روسیه در مسکو در کنفرانس خبری مشترک روابط دو کشور را در سطحی بی‌سابقه و استراتژیک توصیف کردند. لاوروف با استقبال از مذاکرات هسته‌ای ایران آمریکا آمادگی روسیه برای ایفای نقش در این گفتگوها را اعلام کرده و گفته مذاکرات شنبه در روم باید صرفاً بر موضوع هسته‌ای متمرکز باشه. عراقچی هم تاکید کرده تهران به دنبال توافقی در چارچوب معاهده منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای.
فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ماست. خانم پزشک، به نظر میسه همون اندازه که ایران و ایالات متحده آمریکا به عنوان طرفای اصلی مذاکره نقش دارن بازی میکنن، قدرت‌های منطقه‌ای هم نقش پررنگی دارن، از اروپایی‌ها گرفته در غرب تا اسرائیل گرفته در خاورمیانه تا الان فدراسیون روسیه. حتما همینطوره. به هر حال بارها در طول سالها راجع به این موضوع صحبت کردیم. ذی‌نفعان متفاوتی توی این موضوع دخیل هستن که هر کدوم منافع خودشون رو دنبال میکنن، ولی تفاوتی که الان این مذاکرات داره اینه که قبلا چه در دور اول آقای ترامپ چه حتی در دوران آقای بایدن، حالا شاید کمتر در اون دوره، کشورهای عربی، عربستان در صدرش، امارات متحده عربی، اینها همه همراه و همراستا با اسرائیل موافق حمله نظامی به ایران بودن. الان عملا تنها کشوری که اون میزان از واکنش رو داره نشون میده به دیپلماسی و گزینه‌های دیپلماتیک اسرائیل هست و میدونیم که به هر حال اگر که قرار باشه آقای نتانیاهو بخواد اون راههایی که با آقای اوباما امتحان کرد و اون رویارویی در عموم رو بخواد جلو ببره، خب قطعاً با واکنش جدی آقای ترامپ مواجه میشه. در این حال روسیه در دوران آقای بایدن و حتی دوران قبلی خیلی وقتا این وسط سعی میکرد که به خاطر تامین منافع خودش شاید خیلی به نفعش نبود که ایران با آمریکا مشکلاتش رو حل بکنه، ولی با روی کار اومدن آقای ترامپ و اینکه به نظر میاد آقای ترامپ قصد داره که به روسیه نزدیک بشه تا بتونه چین رو تحت کنترل در بیاره و بین چین و روسیه اختلاف ایجاد بکنه، یک حل اختلاف حالا بینابینی با روسیه مشکل زیادی ایجاد نکنه. اروپایی ها هم واقعا اهرم فشار چندانی ندارن، یعنی الان نه در مذاکرات داخل هستن، نه خیلی اطلاعاتی بهشون داده میشه، نه خیلی کاری میتونن بکنن. بنابراین به غیر از واقعا لابی های اسرائیل و خود اسرائیل و آقای نتانیاهو و قشر سیاسی، اون بخش سیاسی اسرائیل، چون میدونیم که نظامیان و نیروهای اطلاعاتی اسرائیل هم با سیاسیونشون در این سالها در مورد پرونده هسته ایران و نوع واکنش بهش اختلاف نظر داشتند، ولی سیاسیون اسرائیل فکر میکنم الان و لابی هاشون مهمترین تاثیر رو میتونن بگذارن در کنار خب کسانی مثل آقای روبیو و والز که حتی من فکر میکنم اسرائیل احتمالاً تاثیرگذاریش از اونها هم بیشتره. این سفر هیئت اسرائیلی به خصوص بارنیا به اروپا هم همزمان با مذاکرات خیلی جالبه. اینطور نیست؟ به نظر میسه که موضوع خیلی خیلی برای اسرائیلی ها حساسه. ببینید در رابطه در مورد مذاکرات ایران، حتی در دوران برجام هم آمریکایی ها اسرائیل رو بریف میکردن، یعنی همیشه سعی میکردن که در یک نوعی از ارتباط باشه. حالا اینکه چقدر اطلاعات رو همه اون چیزی که اجندای آقای ترامپ هست رو انتقال میدن یا اینکه برای کنترل اسرائیل هست، اون رو باید صبر بکنیم و ببینیم. ولی همین که این ماجرا درس پیدا میکنه به مطبوعات، این یکی از مشکلاتی بود که در دوران آقای اوباما اسرائیلی ها با آمریکا داشتن که درز این مسائل به مطبوعات یعنی این که بین ماها شاید لزوما ما روی صفحه نباشیم، اختلافی باشه بینمون و فکر میکنم که غیر طبیعی نیست و همیشه اسرائیل و آمریکا از نظر اطلاعاتی تبادل اطلاعات نزدیک داشتن و سعی میکردن که پشت صحنه لااقل در ارتباط باشن تا حد امکان. این از اون روند تخطی نمیکنه. درزش به مطبوعات به نظرم جالبه که چطور در دوران آقای ترامپ که اینقدر دارن سعی میکنن کاخ سفید چیزی به بیرون درز نکنه، نمیشه یا طرف اسرائیل در حال این رو درز داده یا طرف آمریکایی دیگه، چون غیر از این که نمیتونه باشه. برای همین به نظرم خیلی خارج از چارچوب نیست. من فکر میکنم شاید مهمترین مسئله اینه که ببینیم فردا چه چیزی از این مذاکرات میاد بیرون، چون اون مهمه که آیا اینها میتونن سر یه اجندا یا حداقل اون چیزی که بر اساس گزارش ایران اینترنشنال بود، حالا 3 مرحله 2 مرحله هر آنچه که هست، به یه توافقی برسن که چطور میخوان جلو ببرن، فرموله بکنن این رو، یا اینکه نه آقای ترامپ به نظر میاد به دنبال دیپلماسیه
و این خیلی عجیبه، شاید انتظارش رو خیلی ها نداشتن از جمله خود من، ولی اگر که واقعا ایران بخواد همکاری بکنه ممکنه برای اولین بار در 8 سال گذشته یه فرصت و پتانسیل واقعی برای دستیابی به یک نوع توافقی باشه. بستگی داره باز به اینکه واقعا اجندای مذاکرات چه باشه و اینکه ایران فکر نکنه که آقای ترامپ اوباماست و اون تعهد، صبر و حوصله رو داره که بشینه 1 سال 2 سال مذاکره بکنه. نکته آخر هم که میخوام اشاره بکنم این هست که الان وضعیت سیاسی آمریکا و شرایط سیاسی آقای ترامپ جوریه که میتونه این شرایط رو مدیریت بکنه. ما نمیدونیم که وضعیت اقتصادی، تعرفه ها، اتفاقاتی که ممکنه بیفته این اوضاع سیاسی دولت آقای ترامپ رو در چه وضعیتی قرار بده و هر چقدر ما نزدیکتر بشیم به 6 ماهه اول آقای ترامپ، 1 سال اول آقای ترامپ، نزدیکتر میشیم به اینکه خب دور دوم ریاست جمهوری شه دیگه و این فرصت کوتاهه. بنابراین زمان اگر که از دست بره واقعا گزینه نظامی با توجه به آرایش نظامی آمریکا در منطقه و اینکه تهدید نظامی واقعیه، دارن سلاح جابجا میکنن، به نظر من تهدید خیلی جدی و واقعیه این بار و اگه این فرصت از دست بره جز درگیری نظامی واقعا گزینه‌ای نداریم. خانم پزشک، بدون شک هم طرف آمریکا هم طرف ایرانی فکر میکنن که مذاکرات شانسی داره که برای بار دوم فردا دارن در روم دیدار میکنن، اما برخلاف مثلا مذاکرات در زیر رهبری دولت‌های دموکرات، الان اگر یک توافقی صورت بگیره اسرائیلی ها یا حتی اپوزیسیون ایرانی شرایط سختری دارن برای زیر انتقاد گرفتن آقای ترامپ. چه اتفاقی به نظرتون خواهد افتاد اگر واقعا جمهوری اسلامی به یک توافقی با واشنگتن برسه؟ والا اگر بسیار بزرگه، چون من به نظرم هنوز خیلی فاصله است بین این دو گروه، ولی ما فقط با رئیس جمهور جمهوری خواه طرف نیستیم، ما با آقای ترامپی که بسیار متفاوته و هیچ کدوم از نرم‌های سیاست رو رعایت نمی‌کنه طرف هستیم. یعنی قطعاً میشه انتظار داشت که آقای ترامپ همون رفتاری که با کشورهایی که در مقابلش سعی می‌کنن بایستن، قطع کردن بودجه، قطع کردن کمک‌های نظامی، من از آقای ترامپ واقعا هیچ نوع، خصوصا اگر در عموم قرار باشه به چالش کشیده بشه، دور نمیبینم که بخواد خیلی راحت بیسته در مقابل اینها و تا الان هم نشون داده که هیچ ابایی نداره. شما اگه یادتون باشه در دوران آقای اوباما وقتی که برجام به سرانجام رسید، برای اینکه عربستان و اسرائیل رو قانع بکنه و رضایتشون رو داشته باشه، هم چراغ سبز نشون داد به حمله عربستان به یمن و هم بزرگترین پکیج سلاح رو برای اسرائیل تصویب کرد. آقای ترامپ بعید از این کارا بکنه. آقای ترامپ احتمالاً میاد میگه که همینه که هست، من رئیس جمهور آمریکام و منافع آمریکا برای من مهمه و کمان که شما در دوره قبل یادتون آقای بولتون رو برکنار کرد، ابایی نخواهد داشت که خیلی در عموم به چالش بکشه. کما که در مورد آقای نتانیاهو 1-2 بار همین الان توی تروت سوشال توییت های یه پیام هایی زده که آدم انتظار نمیره هیچ رئیس جمهور دیگه‌ای در تاریخ آمریکا این نوع واکنش رو نداشته. بنابراین اگر خیلی اگر بزرگیه، ولی در این حال هم یه موقعیت استثنائیه برای جمهوری اسلامی، به خاطر اینکه شاید تنها رئیس جمهوریه که حتی بتونه یه بخشی از این تحریم ها رو از طریق کنگره رفع بکنه یا یه نوعی از ضمانت اینکه از کنگره رد شده باشه رو بخواد بده که رئیس جمهور دیگه احتمالاً نمیتونست این کارو بکنه. ولی میگم ما در مورد الان و شرایط فعلی آقای ترامپ حرف میزنیم. روی در سیاست خیلی چیزها خیلی سریع تغییر میکنه و افکار عمومی باهاش ممکنه جابجا بشه. اگر این وضعیت ادامه داشته باشه، اپوزیسیون ایرانی که خب حالا خیلی هم نفوذی در سیاست آمریکا فعلا هنوز نداره و اسرائیل، من فکر می‌کنم با چالش جدی مواجه میشن اگر بخوان آقای ترامپ رو به چالش بکشن. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما. همطور که اشاره شد، رویترز هم به نقل از یک مقام ایرانی میگه جمهوری اسلامی از آمریکا خواسته تضمین‌هایی بده که دونالد ترامپ رئیس جمهوری این کشور از توافق هسته‌ای احتمالی جدید خارج نمیشه. در تهران هم مسعود پزشکیان گفته دولت مسیرش رو وابسته به رفع تحریم‌ها و فشارهای بین‌المللی نکرده.
اگر بتونیم به یه صلحی برسیم، به آرامش برسیم، قطعا خیلی دستاورد خواهد داشت. ولی خب اگر نداشته باشه اینجوری نیست ما خواهیم مرد یا مشکل پیدا خواهیم کرد، الا بالله باید اونا بشینن به ما اجازه بدن. در نتیجه ما خودمون رو وصل نکردیم به تحریم ها، ما داریم راه خودمون رو میریم. ما زیر بار هیچ ذلتی نخواهیم رفت حول قوه الهی. علی افشاری، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای افشاری، به نظر میرسه که دو طرف سرمایه‌گذاری سیاسی قابل توجه روی این مذاکرات کردن، به خصوص برای تهران. شاید این مذاکرات چیزی فراتر از فقط راه حلی برای حل بحران هسته‌ایش باشه، سرنوشت نظام ممکنه بهش گره خورده باشه. چقدر واقعا با توجه به حرفای دو طرف میبینید که به یک توافقی برسن؟ ما هنوز در موقعیتی نیستیم بتونیم با قطعیت در این خصوص صحبت بکنیم. هنوز فضا به نظر من مه‌آلود هست، اما در مسیری قرار گرفته که ممکن است انتهاش یک توافق باشه، ولی فعلا چالش‌ها زیاده، مسیر پرپیچ و خم هست. اما اراده هایی که از دو طرف می‌بینیم تمایل دارن که مسئله رو طریق دیپلماسی حل بکنه. یعنی فعلا باد به بادبان دیپلماسی میوزه و علیرغم اینکه تهدیدهای نظامی هست ولی تا حدی از اون نقطه فاصله گرفته شده، ولی باز هم میگم معلوم نیست چون فاصله بین دو طرف زیاد هست. اما خب این چیزی که ما میبینیم انتخاب استبیدکاف این هستش که ترامپ اراده جدی داره برای اینکه یک توافق برسه و اختلاف رو طریق دیپلماتیک حل بکنه. و این نکته هم باید در نظر بگیریم که ترامپ همه شهرت خودش و استبیدکاف این تیپ آدمایی هستش که اینها معامله‌گرن، چون بیزنسمن بودن، تاجر هستن، اینا دیل میکرن و خودش هم اعلام کرده که میخواد بیاد جنگ ها رو جمع بکنه، کم بکنه. حالا جدا از اینکه موفق میشه یا نه، اینا همه مسائلی هستش که کمک کرده، فضا ایجاد کرده و از طرف دیگه هم ضعیف شدن جمهوری اسلامی در منطقه هم کمک کرده بخشی از اختلافات عملاً خارج از میز مذاکره بره کنار. چرا به این نکته اشاره میکنید ضعیف شدن جمهوری اسلامی در منطقه؟ در همزمان با این مذاکرات ایران آمریکا میبینیم سعودی ها با یک هیئت نسبتاً بلندپایه به تهران رفتن. این رو چطوری میشه این وسط ارزیابی کرد؟ اون برمیگرده به تغییراتی که معادلات ژئوپلیتیک و سیاسی و امنیتی خاورمیانه پیدا کرده. الان تقریبا بیش از 2 سال هست که عربستان سعودی و جمهوری اسلامی به سمت تنه سودایی حرکت کردن، کم کم دارن ارزیابی میکنن، شاید وارد یک سری همکاری ها با همدیگه بشن. البته در اون زمینه هم نباید خیلی حال خوشبین بود، چون عربستان در دوران ریاست جمهوری سید محمد خاتمی هم یک پیمان حتی توافق امنیتی امضا کرد، ولی عملاً اون اجرا نشد و بعد هم دوباره سطح تنش‌ها خیلی بیشتر از قبل از اون معاهده شد. ولی واقعش اینه که این ضعیف شدن رو ما کاملا می‌بینیم. خب سوریه که کاملا خارج شدن، در لبنان انقدر ضعیف شدن که الان که رئیس جمهور اولین بار هستش بعد از دهه‌ها که دولت لبنان به دنبال این هستش که حزب الله لبنان رو برای ادغام بکنه در سیستم نظامی و خلع سلاح بکنه. باز در عراق هم وضعیتشون شکننده است. نمیگم کاملا ضعیف شدن ولی ضعیفتر شدن، چون این مسئله یکی از موانع در گذشته بود که توافق پایداری بین ایران و آمریکا شکل بگیره، ولی اون عملا خارج شده و خود استبیدکاف هم بارها این رو گفته که الان جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتی و همسوان در موقعیت نیستن که برای اسرائیل تهدید موجودیتی باشه. ممنونم از شما. علی افشاری، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی با ما. حوثی‌های یمن میگن در حملات هوایی آمریکا به بندر نفتی رأس عیسی 74 نفر کشته و 126 نفر دیگه زخمی شدن. این بندر که در کنترل حوثی‌هاست در استان الحدیده در ساحل دریای سرخ قرار داره. فرماندهی مرکزی ارتش آمریکا سنتکام با تایید این حملات گفته هدف از این عملیات آسیب رساندن به مردم یمن نبوده، بلکه نابودی منابع تامین سوخت و درآمدهای غیرقانونی حوثی‌ها در نظر بوده، چون نفتکشا از طریق این بندر سوخت مورد نیاز حوثی‌ها رو تامین می‌کردند. همکارم مهدی جدینیا از استودیو ما در واشنگتن با ماست. مهدی، تلفات قابل توجهی بوده، خیلی از مقامات حوثی دارن میگن شهروندان غیر نظامی هم در بین اونها کشته شدن، ولی به سوای این بندر و این حمله‌ای که کردن چقدر ضربه‌ای استراتژیک است به حوثی‌ها؟
واقعیت اینه که این اتفاق بسیار مهمی هستش و واکنشی که نشون میدن از میزان تلفات حوثی‌ها و پیام‌های تهدیدی که در واکنش به این اتفاق انجام شده و همچنین حملات کوچک و محدودی که انجام دادن نشون میده که این اتفاق خیلی اتفاق مهمی بوده. این اتفاق اگه نگیم نقطه عطف، از این بابت خیلی مهمه که نشون میده دولت ترامپ در برخورد با حوثی‌ها و کم کردن پویایی و تحرکشون ریسک پذیری بالایی رو به جون خریده. فارغ از این که این بندر پایانه نفتی انتهایی یمنه، یعنی آخرین جاییه که همه نفت یمن در اونجا بارگیری میشه، این اتفاق باعث میشه که درآمد کشور یمن بحران زده بسیار پایین و کاهش پیدا بکنه. تولید نفت یمن خیلی زیاد نیست، در حدود 10,000 بشکه یا کمتره، اما یکی از تنها منابع درآمدی برای این کشور بحران زده است و این اتفاق باعث میشه که این منبع درآمدی برای یمن از بین بره. یمنی که طبق برآوردهای سازمان ملل حدود 23 میلیون نفرش وابسته به کمک‌های سازمان ملل و کمک‌های بین‌المللی هستن برای تأمین روزمره و معاش روزانه‌شون. این که حالا یک سری از این حوثی‌ها همونطوری که مشاور علی خامنه‌ای ولایتی گفته که یه لنگی میبندن و یه نونی سق میزنن و روزگارشون رو میگذرونن، جمعیت زیادی هستن در یمن، زن، بچه، کودک که وابسته به این کمک‌ها هستن و تخریب این بندر از بین رفتنشون باعث میشه که این علاوه بر این که این درآمدها از یمن سلب بشه، کمک رسونی به مردم هم دچار آسیب جدی بشه. از نقطه نظر دیگه این بندر یکی از جاهایی بوده که دیزل مورد نیاز برای تأمین برق و انرژی یمن از بندر فجیره امارات به اونجا ارسال می شده هم تحت شعاع قرار میده و موقعیت دردناکی و برای مردم یمن برمقام میره. از مردم یمن که بگذاریم، از بحث امنیت منطقه است. این که این بندر دقیقاً در گلوگاهی بوده که 30% انرژی حدوداً 9 میلیون بشکه رو از این، حالا کمتر یا بیشتر، از این گلوگاه رد می شدن و این اتفاق باعث شده که مسیرهای کشتی‌ها عوض بشه و خیلیشون به سمت بندر دماغه امیدنیک برن که یه چیزی حدود 4000 مایل مسیرشون دورتر میشه که این باعث میشه که نه تنها قیمت حاملهای انرژی جهانی افزایش پیدا بکنه، بلکه قیمت مثلا تعرفه هایی که لازم پرداخت بشه برای حمل این انرژی در عین حال ریسک بیمه اونا رو هم بالا میبره و روی افزایش قیمت نفت در سطح جهانی تاثیرگذار هستش، نفت و انرژی و همچنین کالاهای دیگه. همه اینا نشون میده که همه این عوامل دست به دست هم نشون میده که دولت ترامپ به رغم اینکه تمام این ریسکا رو سنجیدن، دست به این اقدام زدن و نشون میده که از هیچ اقدامی فروگذار نیستن برای اینکه بتونن حیات حوثی‌ها رو، حیات سیاسی و تهدیدهای حوثی‌ها رو به حداقل برسونن، ولی اینکه ریسک‌های بالایی در سطح جهانی و بین‌المللی داشته باشه. ممنونم از تو همکارم مهدی جدی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. انتخابات سراسری کانادا 10 روز دیگه در 28 آوریل برگزار میشه و در میان احزاب شرکت کننده 2 حزب لیبرال و محافظه‌کار بخت‌های اصلی برای پیروزی‌اند. مهسا مرتضوی نگاهی کرده به این انتخابات و تأثیر سیاست‌های اخیر آمریکا بر انتخابات سراسری کانادا. شاید حضور این مرد، مارک کارنی، برای بسیاری از کانادایی‌ها تا اواخر سال 2024 در چیدمان سیاسی کانادا تعریف نشده بود. او بعد از استعفای جاستین ترودو، نخست وزیر پیشین کانادا، در رأیگیری درون حزبی با حدود 86% آرا به عنوان رهبر جدید لیبرال‌ها انتخاب شد. حزبی که در پایین ترین سطح محبوبیت در 9 سال گذشته بود. حالا کارنی برای اینکه در مجلس کانادا صاحب کرسی شود، در رقابت انتخابات سراسری شرکت کرده. اما مارک کارنی کیست؟ او تا 60 سالگی وارد سیاست نشده بود. پیشتر ریاست بانک مرکزی کانادا و بریتانیا را در دوره‌های بحرانی بر عهده داشت و تجربه‌اش او را گزینه‌ای جدی برای مدیریت بحران اقتصادی جاری در کانادا معرفی کرد.
با این حال بسیاری هم او را در افزایش هزینه‌های زندگی در کانادا مقصر می‌دانند، چرا که مدتی مشاور اقتصادی دولت لیبرال ترودو بوده. از سوی دیگر این چهره شناخته شده در سیاست کانادا، پیر پولیور، که از سال 2022 رهبر محافظه‌کاران است، تا همان اواخر سال گذشته تقریباً از تشکیل یک دولت حداکثری بعد از برگزاری انتخابات سراسری مطمئن بود. پیر پولیور محافظه‌کاری سرسخت با باور به بازار آزاد و مسئولیت پذیری فردی است و از سال 2004 تا به حال برای 7 بار متوالی به عنوان نماینده مردم کارلتون در مجلس فدرال کانادا انتخاب شده. اما محبوبیت دو حزب با آنچه 5 ماه پیش فکر می‌کردند فاصله زیادی گرفته. بر اساس آخرین نظرسنجی مؤسسه نانوس، لیبرال‌ها با 44% محبوبیت نسبت به محافظه‌کاران با 39% پیشتازی 5% دارند. بر اساس تحلیل مؤسسه انگس رید، 3 عامل باعث پیشتازی فعلی حزب لیبرال است. حضور مارک کارنی، رهبر جدید حزب و نخست وزیر فعلی، دلیل اصلی برای بیش از نیمی از کسانی است که اخیراً به لیبرال‌ها پیوستند. تهدیدهای دونالد ترامپ، رئیس جمهور 47م آمریکا، به ویژه تهدید به اعمال تعرفه‌های سنگین بر واردات کالاهای کانادایی و اظهارات تند او علیه کشور کانادا باعث نگرانی رأی دهندگان و چرخش آنها به سمت لیبرال‌ها شده. سومین عامل مخالفان محافظه‌کاران هستند که صرفاً برای جلوگیری از پیروزی حزب محافظه‌کار لیبرال‌ها را انتخاب کردند. در این میان جنگ اقتصادی آمریکا، بزرگترین شریک تجاری کانادا که خریدار 75% از صادرات کانادایی هاست، بیشترین عامل برای محبوبیت لیبرال‌ها شده. سوابق کاری مارک کارنی به عنوان رئیس بانک مرکزی و خالی بودن کارنامه او از اشتباهات سیاسی به عنوان یک سیاستمدار تازه‌کار برای لیبرال‌ها شانس 4مین پیروزی پی در پی در انتخابات سراسری کانادا را فراهم کرده. مهسا مرتضوی، تورنتو. وزیر خارجه آمریکا گفته اگر در چند روز آینده پیشرفت معناداری برای پایان دادن به جنگ روسیه و اوکراین به دست نیاد، واشنگتن ممکنه تلاشش رو در این زمینه متوقف بکنه. روبیو همزمان با مذاکرات مقامات اروپایی با نمایندگان اوکراین و آمریکا گفته این مذاکرات سازنده بودن، اما شواهد نشون میده ترامپ در حال از دست دادن صبرش در این زمین است. همزمان کیف و واشنگتن یادداشت تفاهمی برای دستیابی به توافقی در زمینه توسعه منابع معدنی در اوکراین امضا کردند. قدرت‌های اروپایی پذیرفتند که باید با این چالش روبرو بشن، چون این جنگ در اروپا اتفاق افتاده. از دید ما در آمریکا، خب این جنگیه که تا امروز 3 سال ادامه داشته و برای حمایت از اوکراین میلیاردها دلار هزینه کردیم. اما امروز به نقطه‌ای رسیدیم که با مسائل دیگه هم مواجه هستیم. ما آماده‌ایم تا زمانی که امکانش وجود داشته باشه به حمایت از اوکراین و تلاش برای صلح ادامه بدیم، اما در صورتی که پیشرفتی در این زمینه حاصل بشه. در 80 روز گذشته اون چه ما برای پایان جنگ اوکراین انجام دادیم بسیار بیشتر از کل دوره ریاست جمهوری بایدن بوده. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. اردوان، انتظارات زیادی با روی کار آمدن آقای ترامپ بود در مورد توافق و صلح احتمال بین اوکراین و روسیه، ولی به نظر میسه اگر حرفای وزیر خارجه آمریکا رو معیار قرار بدیم، الان اونها کلافه هستن از پیشرفت نکردن این مذاکرات. برگردیم به سال 2023، زمان انتخابات آقای دونالد ترامپ که در یکی از کمپین‌های انتخاباتیش و نه یک بار به دفعات تاکید کرد که اگر رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا بشه فقط ظرف 24 ساعت مسئله اوکراین رو حل خواهد کرد. اما در عمل در ظرف 80 روز گذشته، یعنی در اصل درست از زمانی که ریاست جمهوری آقای ترامپ آغاز شده در 20 ژانویه تا کنون، دولت ترامپ به رغم مذاکراتی که در عربستان سعودی آغاز کرد، مذاکرات مستقیمی که با ولادیمیر پوتین در ارتباط با صلح داشت و حتی امتیازهایی رو که حتی پیشنهاد داد برای روسیه، از جمله پذیرفتن توافقنامه سال 2014 که بخشی از خاک اوکراین رو ملحق می‌کرد به روسیه، اما احساس میشه
میشه که چنین روندی باز هم نتیجه لازم رو برای این مذاکرات نداشته و در نهایت صحبت‌های امروز آقای روبیو به این برمیگرده که در نشست روز پنجشنبه در بین گروه‌های در واقع کشورهای اتحادیه اروپا، اوکراین و نماینده آمریکا به نظر میرسه که توافق جدی دست کم حاصل نشده. اون چیزی که وعده شد و اون چیزی که حتی آقای ترامپ به اشکال مختلف از دولت آقای زلنسکی خواسته بود، از جمله این که عددی که به گفته آقای ترامپ 300 بیلیون دلار پولی که در جنگ اوکراین خرج شده به دولت آمریکا برگرده، عددی که اتحادیه اروپا برآوردش بین حدود 50 تا 60 بیلیون دلار هستش. اما اوکراین به رغم پذیرفتن همه این شرایط و همین الان که گفته میشه توافقی پیش رو هستش که تضمین کننده ایجاد کنسورسیوم مشترک بهره برداری منابع زیرزمینی اوکراین رو ایجاد میکنه، حرفی که در دیدار با جورجیا ملونی آقای ترامپ روز گذشته زد و تاکید کرد که این قرارداد در دست هستش و به طور یعنی در واقع درافت یا نسخه اولیه روز 17 تنظیم شده و هفته بعد یعنی روز 26 آوریل این قرارداد نهایی خواهد شد و این شانس رو آمریکا میده که در اونجا حضور داشته باشه. اما همه اینها نشان دهنده این نیستش که هیچ نوع در واقع راهی گشوده شده باشه. صحبت آقای روبیو به نوعی برمیگرده به این که ترجیحاً به طرفین رو روی فشار قرار میده که اونها به یک توافق نسبی خودشون هم برسن. البته باید این رو در نظر بگیرید که روسیه در حال حاضر دست کم 100 نقطه از خاک اوکراین رو به اشکال مختلف در دست داره. حتی بخش‌های از این خاک سربازان اوکراینی در محاصره نیروهای روسی هستند و شاید به نوعی میشه گفتش وضعیت برای روسیه چندان قامز نیست، اما برای اوکراین شرایط بسیار سخته به چند دلیل مختلف. اول از اینکه برای ایجاد فشار بر روی اوکراین برای مذاکره و ایجاد یک آتش بس ولو برای کوتاه مدت، اوکراینی‌ها از پوشش‌های اطلاعاتی ایالات متحده آمریکا محروم شدن. اوکراینی‌ها از کمک‌های مالی وعده شده در دولت آقای بایدن تقریباً محروم شدن. اوکراینی‌ها عملاً از موشک‌های دوربردی که وعده شده بود بهشون برسه به دستشون نرسیده. در چنین شرایطی هستش که روسیه در ظرف چند ساعت گذشته باز هم یک عملیات گسترده در شهر سومی در اوکراین انجام دادن که منجر به کشته شدن بسیاری از مردم شده. اما شرایط موجود درست روی زمین چیزی هستش که نگرانی نه تنها اوکراین بلکه نگرانی اتحادیه اروپا است. اگر آمریکایی‌ها قرار باشه که حمایتی نکنن، آیا این جنگ ادامه پیدا می‌کنه یا نه؟ خود ولادیمیر زلنسکی پس از آغاز این بحران، یعنی حمایت ایالات متحده آمریکا و قطع این حمایت‌ها و عدم همکاری، تاکید کرده بود که هر نوع توافقی بین اتحادیه اروپا و کشورهای اروپایی در عمل بدون همکاری آمریکا شدنی نیست. حالا آقای روبیو داره تهدید می‌کنه، میگه ما کارهای دیگری داریم، مشکلات دیگری داریم که باید اینا رو حل کنیم. به نظر میرسه سه گزینه درگیری بزرگ غزه، اسرائیل، جمهوری اسلامی و اوکراین همزمان ممکنه بار سنگینی برای آقای ترامپ باشه که ترجیح میده زودتر بعضیاشو تموم بکنه. ممنونم از تو. اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن. عرفان نوربخش، کارشناس مسائل اوراسیا هم از ناتینگهام به ما پیوسته. آقای نوربخش، گره کار کجاست؟ گره کار اینجاست که واقعا در دستورالعمل دولت ترامپ اون صلح اوکراین نیست که وعده داده شده و در دستورالعملش بوده. اون چیزی که هیدن اجندای دولت ترامپ هست بازسازی روابط با روسیه بوده از روز اول، نه در حقیقت رسوندن اوکراین و روسیه به یک صلح دوامدار. ببینید، چون اگر شما می‌خواستید به یک صلح دوامدار برسید، این طوری که دولت ترامپ پیش رفت، طوری که تیم ترامپ پیش رفت، کاملا از مبنا غلط بود. مبنای اینا بود با فشار بر طرف اوکراینی تسلیم خواهد شد و هر قراردادی که لازم باشه با دولت روسیه امضا خواهد کرد، در صورتی که این اتفاق نیفتاد. ببینید، این دقیقاً همون برآورد اشتباهی بود که دولت ترامپ در دوره اول خودش این در مورد با ایران یا قرارداد با طالبان یا کره شمالی با فرض‌های اشتباه از برجام خارج شدن، با فرض اشتباه قرارداد صلح با طالبان امضا کردن، با فرض اشتباه با دیدار رهبر کره شمالی رفتن، همین کار رو حالا در دولت دوم دوباره در اوکراین انجام داد. خب معلومه اون چیزی که می‌خواستن به دست نیاوردن،
چون اگر شما می‌خواستید یک صلح پایدار ایجاد کنید، نه با فشار بر اوکراین، نه با فشار بر طرفی که مورد تجاوز قرار شده، شما باید حداقل اگر می‌خواستید فشار وارد کنید بر هر دو طرف فشار وارد کنید. ولی واقعا هیچ گونه فشار جدی از آمریکا به سمت روسیه ندیدیم. در عمل فقط دلجویی ممارست از روسیه و در مقابل محروم کردن اوکراین از حمایت‌های نظامی بود. این حتی اگر به توافقی ایجاد بشه، این توافق قطعاً ناپایدار خواهد بود. ببینید همکار شما در واشنگتن بسیار درست گفتن، روسیه کاملا دست برتر رو داره. یعنی اگر روسیه توافق نکنه به هیچ چیزی از دستش نمیره. از روز اول هدف روسیه از بین بردن دولت اوکراین به دولت فعلی اوکراین بوده و جایگزین کردنش با یک دولت دست نشانده. خب اگر نتونه اینو از طریق صلح برسه، از طریق جنگ که در حال ادامه دادن هست، قطعا ادامه خواهد داد و امکان رسیدنش هست، مگر اینکه شما یک جا خط قرمز بذارید، مثلا بگید که اگر که شما از خطوطی که تا به حال اشغال کردید عرض به حضور شما دچار از این خطوط رد بکنید خودتون، اون وقت ممکن هست به فرض مثلا دولت آمریکا کار انجام بده. ولی حتی می‌بینیم که در چند هفته گذشته بعد از اینکه اون جنگ معروف تعرفه آغاز شد، برای روسیه هیچ گونه تعرفه‌ای در نظر گرفته نشد. این بسیار معنادار هست، چون هدف دولت ترامپ جدا کردن روسیه از چین در جنگ تجاری هست که هدف اصلی دولت ترامپ بوده. ولی خب ببینید، من فکر نمی‌کنم حتی این عملی باشه، چون روسیه به شدت نیازمند بازار چین هست. از طرفی روسیه مواد خام به چین می‌فروشه و سرمایه برای همین ادامه جنگ دریافت می‌کنه و در کوتاه مدت آمریکا نمی‌تونه این کار رو انجام بده. بنابراین خب آقای نوربخش، اگر آمریکا، ببخشید طرفتون رو قطع می‌کنم، اگر آمریکایی‌ها پاشونو بکشن کنار از این مذاکرات، چه اتفاقی خواهد افتاد؟ آیا اروپایی‌ها به تنهایی میتونن مشکل رو حل بکنن یا با حمایت بیشتر از اوکراین یا به میز مذاکره کشوندن مسکو؟ بله، بسیار سوال به جایی هست. یعنی این سوالی هست که الان در حقیقت این آقای روبیو این کار کرده که شروع کنن به فرض طرف‌های اروپایی و اوکراینی این سوال رو از خودشون کردن که آیا ما میتونیم بدون آمریکا این کار انجام بدیم؟ بسیار بعید هست. ببینید، بدون حمایت آمریکا، بدون حمایت اطلاعاتی، بدون حمایت نظامی آمریکا، کشورهای اروپایی قادر نیستن در کوتاه مدت چنین حمایتی رو از اوکراین جایگزین کنن. در حقیقت چیزی که نیاز دارن حداقل چندین سال هست. کشورهای اروپایی باید حداقل چندین سال در صلح به سر ببرن که بتونن چنین حمایتی رو که آمریکا الان به اوکراین ارائه داده در 3 سال اخیر بتونن جایگزین کنن. نه، در کوتاه مدت اصلا قابل قبول و اصلا قابل امکان نیست. چقدر فکر میکنید این حرفای آقای روبیو فقط تهدیده یا فکر میکنید واقعا اتفاق خواهد افتاد زیر 1 دقیقه؟ حرفای آقای روبیو هر دو هست. ببینید، به نوعی این هست که طرف اوکراینی بیشتر، چون طرف روسی واقعا عجله نداره برای رسیدن به صلح، طرف اوکراینی و طرفهای اروپایی فشار بیارن به طرف اوکراینی که سریعتر به نوعی اون و در ادامه مذاکرات پاریس که همین چند روز پیش انجام شد، این بار طرفهای اروپایی مستقیما با مسکو وارد مذاکره بشن و در حقیقت اگر این اتفاق نیفته امکانش هست خب آمریکا کمک‌های اطلاعاتی و کمک‌های نظامیشو قطع کنه و بگه که از این به بعد دیگه ما پامون رو بیرون میکشیم کاملا از قضیه اوکراین و این دیگه با خودتون هست که حلش. ممنونم از شما. ممنونم. عرفان نوربخش، کارشناس مسائل اوراسیا از ناتینگهام. خب در پایان برنامه احتمالاً این روزها بارها ترانه عزیزم با اجرای اد شیرن رو شنیدید. دیشب هم نسخه‌ای که با همکاری گوگوش منتشر شده رسما رونمایی شد. این موزیک ویدیو تنها به حضور این 2 هنرمند محدود نیست. چهره‌های سرشناسی از جمله امید جلیلی و اندی هم درش حضور دارند. این همکاری که هم سابقه بازتاب گسترده‌ای در میان فارسی زبانان داشته. اجازه بدید این آخرین برنامه این هفته رو با بخشایی از ترانه عزیزم به پایان ببریم. همگی من تو شکوه مانس تو پر از نوری عزیزکم شو نوبت ما هم میرسد رو ما پر از رنگین سپید و سیاه توی ساز قدیمی که بی خیال مایی یه روز میبینی آخر که مال مایی میبینی تنها تویی که بهترین صدایی تو بهترین صدایی